دوستا سلام علیکم. امروزنا شرکای جلوسی مچره که خبر شدم، فوتوها دیدم، ویدیوها دیدم، بسیار زیاد خونجیگر شدم و طوری خوب اجدادان منم آیا. همه دمزی ایرانم که در کوچه کوچه هزار تاون دارالقرآن هسته، مدرسه هسته، مکاتب هسته، اسکولای سرکاری هسته. در هر کوچه که تو کنی یک دانه دو دانه همزنا هسته. امو معلم صاحبہ کی دمی مکاتب دمی دارالقرآن هسته، دمی مدارس هسته، امو علماء، امو استادا، معلمہ. امینا نقش همزنا چیزه د بین نسل نو د جامعه شعور و بیداری چر نمائے. امی مردم چر نمفهمه که مو د کجا زندگی منی، د اینجی قدز مو دیگه کی زندگی منا گرد گرشه مو اونا د باره از مو چی فکر منا و مو د کدام حالات را کدام روزها را بلی خطیر کده آلی باید چی رقم زندگی کنی. امینا را مردم چر نمفهمه تقصیر از کیا. امی قصد دارالقرآن و مدارس و مکاتب اسکول وغیرہ اگر کار نہ آیا خو بہتر ہے کہ بنار تمام سے قلف کنی و اولاتار کار ماری یاد بھی بورن نجاری ترکانی یاد بگرن، بورن ویلڈنگ یاد بگرن، بورن قالین بافی یاد بگرن، بورن مستری گری یاد بگرن، بنائی یاد بگرن، بورن دیگه کارا که روزگار شما خوب شنه. امینا کی است که امی جلوس یا شورا را هم د پیکنیک تبدیل کردن. شیعه کانفرنس نقش شیعه کانفرنس چیز بوده در امروزنا جلوسی مچ موکی ریزه بودی ما براشش ناخونه مسا خدا بیامرزه بچه من دایدر محمود بچه ملایدر مو بطور نوح خان مچ مورفتی نوی محرم جلوس را بسیار در عزت و احترام برمو کردی. از مو بعد بسیار سالا چلید هیچ کاری دنیا بن نممنا از رفتون یگو کس، از مردون یگو کس، از ایلکدون یگو کس، از ترک کدون یگو کس. خدا رحمت کنا آغای ذاکری د مستخترین دور جلوسی مچ رہی لنکت کہ ہر لحظہ تحدید مرگ بلی سرش بود. شیعہ کانفرنس وقت کی خدا رحمت کنا سردار اسحاق خان صدر شبوت و زمان چقص نظم داشت از قائد آباد تانه کی 13 مسجد چوکی توغی روڈ اولنا تقریر اولنا خطبه از خود سردار اسحاق بود. جلوس چقص منظم بود تا که اونا زنده بود جلوس هیچ مشکل نداشت. از بعد خدا رحمت کنه سید حسین آقا احمد دا وقت ازو چقص منظم بود، چقص دا کنٹرول بود، چقص تمام جلوسات تمام منبارا تابع بود. بعد ازو آخرنا خوب دور شیعه کانفرنس از خدا رحمت کنه سردار آصف بود. حتی ڈی آئی جی محمد دان دروازے شی گھنٹا استم شد تاکہ سردار آصف برش نہ ہوا اونا کا چگب دیا کہ جلوس چی رقم بندوبست شد. بدبختانه بعد ازو منیزی سیاست گٹ شد، مفادات گٹ شد. ای کاروانی زیارت میارت فایده های از انعامات غٹ تو غول کده ایشت. امروزنا جلوس از برای خدا مونو فوٹوار من گرنین مو ایش نمفامی که همی جلوس تبزین جی تا مچ گورم حکومت پورا روڈ را بند کده تمام از کوئٹہ تا مچ روڈ بند کده کس در روڈ نمیلا. امی را چقص خطره داره امی امروز امی را چقص خطره داره مزی خبر نیم یکی دا مردم چیز مخرن که دا هر جای نا تیار دا پس موٹر سائیکل ششتا گاڑیا خبر کده رہی ہے.
مو هم یگو تر قوم جوړ شدی کہ کفتر وری هر چیز روش منی مگر چی مخ کور میگری هیچ چیز را نمگی که چری تر شده د گلی چری تر مشه د محله چری تر مشه او عارفی درو چیز کارا منا گید گوشش درو چیز کارا مشه هیچ کسی گو توره نمگی اگر همی تر من مو خیالم درو ما بارها شما رو گفتم که بسیار دبله طرف تباهی ده اتر ده تیزی رہی کہ ایج اندازہ نہ دے امیدوارم کی بلیزی تمام شم فکر کن آزاداری را تا حد آزاداری بگرن وہ چیزا کی آزاداری را برن منا وہ چیزا کی آزاداری را امرخ شید چینج منا هدف شید بدلی منا اونا را باید کنٹرول کرن تمام مو شیعہ کانفرنس متاسفانہ در رسکشی اقتدار مبتلا ہے دمی روزاد آئے دا چیز کے سر دمو امام بارہ جنگ بود 10 منٹ ویڈیو ایزو سر دا فیس بک نشر شد خبر ندارم کہ وہ حیا دا کجا شدہ شرم دا کجا شدہ مو امی چیزارا فرق شی چرنا مفامی بس ایک چیزی دی اہمی دیگر کہ ما مگم ہمیں دار روز گاہ مگفت کی غلب خون بر شمشیر گاہ مگفت کی کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا خوب بسیار کلو درسا دشت امی محرم یالی نمائی محرم لگشتی قدرش دا اولاتا انتا دو بجے شاور دا گلیا اولول منا علمدار روڈ ہزارہ ٹاؤن بالکل منظر سوک منظر غم امام حسین منظری محرم را بالکل بدلش دا بائن کے امیر نہیں لکھے امیر مقاصد امام حسین تھائی پائشنا ڈاکٹر علی شریعتی مفتبت کہ اکنن شہداء مردان و ما مردہا زندہیم شہداء پیام شان را گفتن و ما کرہا مخاطب شان ہستی یعنی وہ تر روز امدہ کی شہداء باید زندہ بشا ونا مردہ و مو کی زندگی مود مردہ وری زندگی منی شہداء قد شہادت خو پیغام خو ددن لیکن گوش از مو کرہ مو درو نمشنوی مو جلوسی عاشورائی مجرہ کہ درنوی محرم ہر سال مشا ورم دا پکنک درو تبدیل منی امروز دو وقت عالم برکدو دا گلی ممبارے ناصر آباد طرف تا طرف خانے کریم شادیال والا یگو خانہ برگر ددا بود عالم برکدو بس برگر ددا بود ہم ڈبیائی شی بوتلائی آو ڈبیائی برگر پورا روڈ را گرفتا بود جلوس پور شدہ درو رہی بود تمام بچہ برگرار میں نے خلطہ کدب ڈبیائی شی بود نے گلی پورتاو کدب ہمیں مادرہ میں اولاتار ہمیں صفائی ہم یاد نہ ملا پار سال روز عاشورا مرفتم ہمیں میزان چوک غیر از بوتل آو ڈبی جوس خدا نجات بھی دا آخر دیدم کی نمشا گونی پیدا کدم امی بوتلا یا ورا قدبیائی جوس جم کدو شروع کدم جوانا را خدا عمر بھی دیا جوانا خبا دید ہم گونی رز گر میں گرفت یک دو شد دو چار شد چار هشت شد امی تر یک لشکر جور شد دا یک لازه میزان چوک رز بوتلا و از ڈبیائی جوس صاف کد اینی رمگا ثقافت ای بےہودگی را ثقافت نمگا امزون جی کی رئیس دمتا امام بارے کلان اینمی بوتلا اینمی ڈبیائی جوس پورا علمدار روڈ را گرفتا بود امی قصد چرا فکر نمونین دوستا
که صبح شی که امور دیگه مردم باید یا مسپلتی باید امور صفایی کنه مناش امور چیز بگه ماه محرم را قدمزو قداست شي قدمزو بزرگی شي قدمزو احترام شي مهربانی کده نگاه کن جلوسا را د وقت شي ببرین د وقت شي بیرین از تمام امام ما فقط خواهش نم از تمام امام که جلوس را د وقت شي ببرین منظم هر سال دمی روزات دیده جنجاله هر سال جنجاله سر جلوس د مری آباده پای جلوس تازه از قید آباد تیر شده دیگه مهربانی کنه نمی نظم و ضبط را برقرار بلین برای نام نیکی خودون چم خوبه برای نام نیکی تمام خوبه و این جلوسی مچ را آئندہ نہیں لین کی تر سری لگی شنا سلامت بشه